سلام، پنجشنبهتون بخیر. یک آخر هفته شلوغ در ایران، یک پنجشنبه بین التعطیلین که آخرین تقریبا تعطیلاتی که پیش از مدارس بوده، حالا در حال رسیدن به پایان فصل بازگشت مسافرها به شهرهاشون رسیده و خب 10 استان سرشار از مسافر بوده. تعداد استانهای شمالی، استانهای توریست خیز، همشون اشباع شدن از مسافر و جاده ها هم خیلیاشون یا قفل و راهبندونه یا در آستانه راهبندان شدن در آخر هفته است. اما چه خبر در کل فضای ایرانی؟ بعد از چند روز تعطیلی کم کم داره اوضاع یه مقداری گرم میشه تا به شنبه برسیم و خبرها بیشتر و بیشتر بشه. عارف، خواننده برجسته ایرانی، خواننده قدیمی ایرانی، اعلام کرده که قراره به خوانندگیش در تورهای خودش، کنسرت‌هاش پایان بده و به بازنشستگی برسه. اتفاقی که شاید بهتر باشه هر چه زودتر برای ستار، خواننده دوست داشتنی دیگه هم بیفته، چون این اواخر دیدیم که مثلا ستار گاهی شعرهای یادش رفت، گاهی نتونست درست اجرا کنه و امیدوارم یک چاره ای اطرافیانش، مدیرای برنامهش اینها داشته باشند که چهره خوب ستار به یادمون بمونه. اما عارف این کار رو کرده و در سالی که شهرام شب‌پره هم تصمیم مشابهی رو اعلام کرده، حالا آخرین تور خودش رو میخواد برگزار کنه. امیدوارم سالیان سال زنده باشه و کارهای خوبی رو بتونه در استودیو هنوز اجرا کنه. اما چیزی که میدونیم اینه که عارف هنوز خواننده است و هنوز میتونه بخونه. در فضای رسانه‌ای داخل ایران اما بحث آقاسی هم مطرح بوده. چه کسی فکر میکنید اون رو مطرح کرده؟ کسی که شمایل یک شهید زنده، شمایل یک رزمنده جنگ در 8 سال جنگ ایران و عراق رو بر دوش میکشه. یک بازیگری که همیشه به عنوان یک بازیگر ارزشی، بازیگر در واقع نزدیک به بدنه سیاست کشور، سیاست رسمی کشور مطرح بوده، سید جواد هاشمی، و حالا در گفتگویی با علی ضیا شرکت کرده و اونجا صحبت میکنه درباره اینکه با اصرار میخواد بگه که من حکومتی نیستم، من رابطه خوبی دارم با رئیس جمهورهای مختلف در طول زمان، با سیاسیون، با کارگردانهای حکومتی، اما خودش رو از این مسئله مبرا میکنه و اتفاقا علی ضیا هم موضع مشابهی رو دنبال میکنه. علی ضیا هم که خودش مجری تلویزیون بوده، حالا اصرار داره که بگه ریشی که گذاشته برای زیبایی و نظراتش به نظریات غیر حکومتی نزدیک تره. توی مصاحبه علی ضیا و آقای جواد هاشمی، سید جواد هاشمی، موضوعی که پررنگه نظریات متفاوتشه. اینکه مثلا ابراز میکنه که مادرش روزخوان بوده و پدرش آهنگساز و بعد توضیح میده که مادر من شعر میگفت و پدرم آهنگ میساخت و میدادن مثلا آقاسی میخوند و توضیح میده که بعضی از آهنگهای این خوانندگان مشهور کوچه بازاری و مردمی نزدیک بوده به این سلیقه و حتی در خانه آنها شاید تولید شده. از طرف دیگه درباره گلشیفته فراهانی نظر میده و اون ماجرای اینکه عکس برهنه‌ای که گرفته بود و بعد یک جمله‌ای که تقریبا مشخص بود که تبدیل به یک جمله وایرال و ویروسی میشه در شبکه‌های اجتماعی، میگه اونهایی که اعتراض کردن به برهنه بودن او، چرا به جای بدن برهنه‌اش غم چشماش رو ندیده بودند. درباره اینکه ایرانیان خارج از کشور باید در داخل ایران حضور داشته باشن، بتونن برن بیان کارشون رو بکنن، خب مواضع خوبی میگیره و در مجموع به عنوان یک چهره خب سابقا ارزشی حالا میاد و مواضعی رو میگیرن نسبت به اینکه مثلا چرا ارمنی یا چرا سنی یا چرا هر کس دیگه ای نمیتونه یک رئیس جمهور در ایران باشه، چون وقتی شایستگیش رو احتمالاً داره. خب این نظریات نشون میده که حتی اگر در ظاهر ابراز کنن که با خیلی چیزها موافقن، اما در نهایت و در باطن نشون میده که پایه های فکری چنین افرادی یا تغییر کرده یا از اول اونگونه نبوده که الان میتونن همچین چیزی رو ابراز کنن. اما حول این مصاحبه جنجال هایی که شده و چیزهایی که پخش شده تو شبکه‌های اجتماعی اشاره به این نکته ها نیست. فقط اون بخشی که درباره گلشیفته فرانی حرف زده، یه عده‌ای به عنوان مثبت و یه عده‌ای به عنوان منفی دارن
شیر میکنن و حالا یا بهش میتوپن یا ازش استفاده میکنن برای که ایمپرشن بیشتری بگیرن یا دفاع میکنن. اما به نظر من نکته مهمش یکی تلاشش برای روایتی ارائه کردن از خودش غیر رسمیه که حتی وقتی به پزشکیان هم رأی میده به خاطر این رأی میده که اون یکی نشه. حالا جدایی که اصلا این تز درسته تز درست نیست اینا. و موضع دیگه اینه که بیس ذهنیش میخواد نه تنها از اون بچه رزمنده‌ای که فقط تبلیغ در واقع اون ایدئولوژی حاکم رو میکرده که تبدیل بشه به یک جریان فکری نزدیکتر به ملی که فقط شهروند و تابع ایران بودنش فارغ از هر عقیده‌ای، نگرشی، گرایشی و همه اینها منجر به این بشه که حقوق برابر داشته باشن که اینو باید به فال گرفت، نه حالا یه جمله‌ای که فقط درباره مثلا غم چشم گلشیفته گفته یا نگفته. نظر شما چیه در این رابطه؟ برام بنویسید. یک گروه از ایرانیان داخل آمریکا اعلام موجودیت کردند که هواداران ترامپ هستند. اسم گروه ایرانیان حامی ترامپ. کمپینشون رو شروع کردن و با هدف سازماندهی جامعه ایرانی آمریکایی در حمایت از دونالد ترامپ در انتخابات آمریکا بیانیه‌شون رو منتشر کردن. این بیانیه از واشنگتن دی سی منتشر شده و میگه کمپین ایرانیان برای ترامپ امروز به طور رسمی آغاز به کار کرد. این کمپین با هدف توانمندسازی و سازماندهی رأی دهندگان ایرانی آمریکایی برای حمایت از رهبری قاطع دونالد ترامپ و سیاست‌های او که با ارزش‌ها و اولویت‌های مبارزان ایرانی به قول اونها همخوانی داره پایه‌گذاری شده. بر این باورن که رهبری قوی در آمریکا برای مقابله با اقداماتی که در ایران هست و اونها باشه اعتراض دارن ضروریه. این کمپین به ویژه بر اهمیت موضع‌گیری محکم در برابر فلان اینا تاکید میکنه. اما چه کسانی پشتشن؟ یکی نسیم بهروزه که سخنگوی فارسی زبان این گروهه و مدعی و معتقده که در چند سال گذشته رهبری ضعیف دولت بایدن هریس و سیاست‌های شکست خورده اون در قبال دولت در تهران هم به زیان مردم ایران بوده و هم کل منطقه. یک ویدئویی هم منتشر کرده در محل سابق سفارت ایران در آمریکا، همون جایی که اردشیر زاهدی هم سالهای سال در واقع سفیرش بود و از اونجا مواضع و اهداف کمپین خودشون رو اعلام میکنن و ظاهرا یک شخص دیگه هم هست به اسم سارا راویانی که سخنگوی انگلیسی زبانشونه و میگه که ما میخوایم در واقع بریم لابی کنیم، کارایی بکنیم که این کمپین قوی تر بشه. و به نظر میرسه مثلا من یادمه در دوره‌های پیشین برای هیلاری کلینتون یا بایدن یا دیگران گروه‌هایی بودن آنلاین که این امکان مثلا راهنمایی درباره پر کردن فرم رای دادن و موضوعات در واقع یک جورهای تسهیلگر رای دادن به بایدن و کلینتون و اینها بودند. به نظر میرسه حداقل کاری که این گروه میخوان بکنن اینه که به همچین فعالیت‌هایی بپردازن. نظر شما درباره چنین فعالیت‌هایی چیه؟ اصلا دوست دارید در ادامه چنین چیزهایی رو یا فعالیتایی که میکنن یا کارهایی که میکنن رو پوشش بدم توی برنامه یا نه؟ به نظرتون اهمیتی نداره و ازش بگذریم. چند روز پیش بود که خبری از مادر علی انصاریان، بازیگر و بازیکن فوتبال، پخش شد که او گفته بود که بعضی از اعضای خانواده من رو تهدید به مرگ کردن، تهدید به قتل کردن، گفتن با چادرت خفت میکنیم و اموال علی انصاریان رو هم از دست من گرفتن و بردن. بعد دو تا اسم مستعار مطرح شد. عده‌ای رفتند در واقع چک کردن و دیدن که خب چه اشخاصی هستند و حالا اون رسانه‌ای که طرفداری اسمش و این خبر رو منتشر کرده بود دوباره یک خبر تازه منتشر کرده و گفته که ما مدارک رو دیدیم، استعلام کردیم، اموال علی انصاریان دست مادرش و اشتباه کرده بوده و این مسئله تهدید به قتل و اینها هم همه تکذیب شده و به نوعی عذرخواهی کرد بابت انتشار اون خبر. اما یک خبر دیگه، خبر که چه عرض کنم، یک معرفی یک کانال یوتیوبی تازه. محمد عمرانی رو یادتونه که بازیگر بود در سال 1401 با ویدیوهای کوتاهی که منتشر میکرد خیلی گل کرده بود و وایرال میشد در وقایع پس از جان باختن مهسا امینی. او حالا اومده و یک کانالی زده به نام مخلصیم که یک برنامه یوتیوبیه که توی اون یک تیزر و آنونس خیلی خوب هم براش درست کرده که راه میره و یک آوازی خونده میشه و اینها که پیشنهاد میکنم ببینید. با است اینکه کسی با استانداردهای برنامه‌سازی تلویزیونی بیاد در برنامه یوتیوبی کار بکنه، خب خیلی به نظرم ارزشمنده، یعنی چون داره جدی میگیره کار. و اولین برنامه‌ش هم منتشر شده. اولین برنامه‌اش یک گفتگوییه که توی فضای صمیمی و نه خیلی چالشی
یک خانمی، یک خانم میان سالی، سالمندی اه، برگزار شده. اون خانم روایت زندگی خودش رو بعد از انقلاب و اینکه چه اتفاقی میفته. شوهرش به پاکستان میره، او به پاکستان میره، چه اتفاقی برای بچه‌هاشون میفته، خودش و چه راه پرتلاطمی رو تا کانادا طی میکنه تا برسه به کانادا از ایران طی این سالها و وقایع خیلی خیلی خاصی که در زندگیش رخ میده رو اون تو روایت کرده و این روایت ها گاهی به اشک، گاهی به خنده و اینها هم منجر میشه. به نظر میرسه خب یک پروژه جدی شروع شده، پروژه جدی که حالا محمد عمرانی در کانادا مثلا داره پیش میبره به عنوان یه آدمی که پتانسیلش رو داره که برنامه خودش رو داشته باشه و یوتیوب و اینها هم این امکانو بهش میدن که داشته باشه. مشابه کاری که مثلا در زمینه های دیگه همون علی زیاد داره توی ایران انجام میده، یا بیشتر شبیه بخوام بگم شبیه به کاری که من خیلی میپسندم و در زمینه شعر، در زمینه ادبیات و اینها داره توسط رشید کاکاوند صورت میگیره که قبلا دربارش با هم صحبت کرده بودیم. من دارم فکر میکنم که شاید بد نباشه فقط هم نریم سراغ بحث های سیاسی، یا لااقل همین آخر هفته ها بحث های غیر سیاسی، معرفی کانال های غیر سیاسی، اینکه چه چیزهای جدیدی دارن چی ندارن، برنامه های جدیدشون، اینها رو با هم مرور کنیم. نظرتون چیه؟ برام بنویسید. کانال آزاد در یوتیوب اومده و یک گفتگویی رو بین آرش نصر اصفهانی و مازیار خسروی فراهم دیده در زمینه حضور افغانها در ایران و اینکه آیا حضور اونها در ایران مشکل امنیتی نیست، چجوری باید برخورد کرد و اینها. و مثلا توی اون یکی از طرفین درباره این توجه به حضور افغانها یه سری تزها رو مطرح میکنه. آرش نصر اصفهانی میگه این رفتارها به نوعی رفتار ضد مهاجره. در دوره‌های مختلف در تاریخ در 45 سال گذشته لحظاتی همیشه بوده که چنین گرایش‌هایی اوج میگیره علیه افغانستان و این هم یک موج دیگر ضد مهاجره. اگر بخوایم دسته‌بندی کنیم، مخالفان حضور اونها در واقع مخالفانی که با حضور افغان‌ها هستند مخالفن به دلایلی برای تبدیل کردن یک مسئله درباره اونها اصرار کردند که امنیتیش کنن و دولت اقدامی براش انجام بده. بعد میگه این مخالفات دو دسته هستند. اولی دلایلی که مبتنی بر ظرفیت پذیرش کشوره. اساس این استدلال اینه که ایران جمعیت و منابعی داره. ورود جمعیت اضافی باعث فشار بر منابع میشه و دچار مشکل میکنه. کسانی که به این دیدگاه ها معتقدن با افزایش جمعیت ایرانی ها هم مخالفن، چون به زیر ساخت ها فشار میاره و بیکاری میاره. قیمت مسکن رو در بخش هایی که اونها هستند بالا میبره و اینها که به نظر من قابل بحثه. دسته دوم به قول آرش نصر اصفهانی میگه که مسئله تابعیت دارند. نگاه به تابعیت ایرانی هم یک نگاه قبیله گرای پدرسالاره به نظر اون. فقط خون پدره که تابعیت رو منتقل میکنه و جز این هم کسی استحقاق زندگی در این سرزمین رو نداره. بعد میگه در پژوهشی که اخیرا هم وزارت ارشاد انجام داده از مردم سوال پرسیدن که اگه مادر افغانی باشه و مرد نه، بچه چطور میشه، ایرانی میشه یا نه، و برعکس 70% ارجحیتشون روی پدر بوده و اینکه خون از پدر منتقل میشه. تصور از وطن و تابعیت ایرانی بودن خیلی مرد سالاره. حتی در خیلی جاها نگرش ضد مهاجر و ضد زن خیلی هم با هم همبستگی داره. دلیل دیگرشون اینه که به نظرشون افغانستانی ها واجد ویژگی های ذهنی، اخلاقی، فیزیکی و موروثی متفاوتی از ما هستند که همیشه در اونها ادامه پیدا میکنه و قابل تغییر هم نیست. دوگانه میان ایرانی فرادست متمدن و افغانستانی در جایگاه فرودست بدوی قرار میگیره که ویژگی هایی داره که در خیلی از جاها در سطح پایینتری از انسانیت انگار قرار میگیرند. اهل خشونت، احساسات انسانی نداره، متجاوزه و کسیه که عامل بیماری و هر مشکلی که فکر میکنیم به خاطر خصوصیتی ذاتی در این جمعیت داره. استدلال‌های این گروه کاملا در چارچوب نژاد پرستی قرار میگیره و مبتنی بر عقاید غالب منفی که درباره اونها شکل گرفته و مبنای قضاوت بسیاری از ایرانی ها هم همینه. این تصویر نه بر اساس شناخت واقعیت که بر اساس چیزهاییه که منتشر میشه و ذهنیت آدم بر اساس اون شکل میگیره. مسئله بعدی به نظر اون وفاداری سیاسیه. یک گروه معتقدند و در خود حکومت هم در رابطه با طالبان مطرح شد که افغانستانی ها امتداد حکومت طالبان در ایران هستند و پیاده نظام یک دولتی هستند که دشمن ماست در آن طرف مرزها. حتی همین نگاه هم بین حکومت و نیروهای مذهبی روی اهل تسنن بودن اونها سواره. امروز اگر به ترکیب جمعیتی افغانستانی ها در ایران نگاه کنیم، اهل سنت هستند. از این نظر کلید واژه بافت جمعیتی بیشتر روی اهل سنت تاکید داره. به شکل متناقضی هم بخشی از اپوزیسیون فکر میکنه که افغانستانی ها در تبانی با حکومت در حال استفاده از این جمعیت محافظه کار مذهبی هستند که قدرت خودش رو تغییر بده.
مثل اون مثالی که میزنن در رابطه با فاطمیون در سوریه برای مثال، که مبتنی بر بخش زیادی از اون تعمیم دادن بخشی کوچک به کل جمعیت افغانستانی است. بعد میگه که تهدید امنیتی برای ایران پشتونی نیست که در ایران زندگی میکنه، بلکه اون سیلیه که مأمور پلیس به اون میزنه. افغانستانی ها چه در فضائل و چه در رذائل شبیه ترین افراد به ایرانی ها هستند. افغانستانی ها صرفا مصرف کننده منابع ایران نیستند، در ساختن کشور هم سهم داشته و دارد. آنها تهدید امنیتی محسوب نمیشوند و نباید چند اتفاق رو به کل افغانستانی ها تعمیم داد. مازیار خسروی در جواب اون میگه که آیا به چیزی به اسم مرز و ملت باور داریم یا نه؟ یک موضوع اساسا اقتصادی و ایدئولوژیک بسته‌بندی حقوق بشری شده. وضعیت فعلی ایران متناسب با این میزان از مهاجرت نیست. برخورد با افغانستانی های بیگناه مورد تایید نیست، اما حضور لجام گسیخته مهاجران باعث افزایش خشونت میشه. حالا نظر منو میخواین، اگه بخواین، اینه که کلا حرف غلطه. یعنی حرفایی که میزنه یک جور اتهام بار کردن به ایرانی هاست که پر از استثناست و نمیشه تعمیم داد اتفاقا همین نظریات رو به ایرانی ها. این آقای نصر اصفهانی میاد و عملا اون چیزهایی که فکر میکنه هستند و نمونه هایی ازش رو تو ذهنشون داره میاره تعمیم میده به همه ایرانی ها. یعنی اگر یک نفر به حضور غیر مجاز، غیر شناسنامه دار افغان ها، افغانستانی ها یا هر کس دیگه ای، هر خارجی در ایران اعتراض داره، اینو میاد و تعمیم میده به اسم نجات پرستی، تعمیم میدن به راست افراطی، تعمیم میدن به بیگانه ستیزی. نه، خلاصه بحث اینه: افغانستانی هایی که از دست طالبان فراریدند حق دارند که در ایران پناه بگیرند. برای پناه گرفتن ابتدا باید پناهجو باشند، مثل همه جای دنیا. همه ملیت ها در میان ملیت های دیگه به عنوان یک طبقه خارجی، این که دیگه چقدر ژنتیک شبیهیم یا نیستیم اهمیتی نداره این وسط، بیان و رسما حق خاک رو بپردازن، بیان و قوانین رو بپذیرن، فرهنگ عمومی حاکم بر ایران رو بپذیرن، باش اخت بشن، تا جایی که دچار تضاد میکنه، نه جایی که تو خونهشونه بر اساس فرهنگ خودشون زندگی میکنن و خیلی هم زیباست. اتفاقا اگر بتونن کافه بزنن، غذاشون رو رواج بدن، آداب و رسومشون رو تا جایی که صدمه به دیگران نمیزنه رواج بدن و خیلی هم قشنگ و زیباست. ایران هم مهمانه خوبی پذیرفته تا حالا، میزبان بوده، استثناء رو بذاریم کنار. مسئله بعدی اینه که به لحاظ حقوقی وقتی مالیات بپردازند، وقتی که در واقع سهم خودشون رو اینجوری انجام بدن طبق قانونی که حالا باید باشه یا نباشه، به نوعی اونها هم دارا یک سهم استفاده میشن. حق خاکی که ایرانی ها در ترکیه، در دبی، در قبرس شمالی، در هزار تا کشوری که میریم و میایم و اونجا ویزا میگیریم و هستیم حضور داریم و میپردازیم، خب دیگران هم باید در ایران همون قوانین رو رعایت کنن. همون کیملیکی که ایرانی ها در ترکیه میگیرن، خب شناسایی میشه که افغان ها در ایران باید داشته باشن. چون که اگر شما میخواید اجاره بدید، میخواین قرارداد ببندید، میخواین هر کاری که بکنید، خب لازمش اینه که بدونید با کی طرفید و خیالتون راحت باشه که این کسی که جلوی شماست یک هویتی داره که نهادهای اطلاعاتی، امنیتی، نهادهای کشوری، نهادهای بهداشتی و همه اینها این فرد رو تایید کرده، حضورش رو، و میدونه کیه و به هر حال تحت نظارت، حساب بانکی داشته باشه، بتونه قرارداد ببنده، بتونه اجاره کنه و همه اینها. نه اینکه الان تو این وضعیت فعلی مثلا دیروز اتفاقا دیدم یکی از مسئولان یکی از صنف‌های مربوط به دوزندگی پارچه و کیف دوزی و این چیزها گفته بود که ما تعداد زیادی کارگاه‌هایی داریم که توسط افغانستانی‌ها در ایران داره انجام میشه و پیش میره، ولی نمیتونیم پلمش کنیم چون برای پلم کردن طبق قوانینمون نیاز به اینه که شماره کد ملی داشته باشیم ازشون که این کد ملی نداره. خب آقا، یک کد ملی نه ایرانی، یک کد ملی به قول ترک ها یابانجی، برای اتباع بیگانه، این که کلمه قشنگی هم نیستش بیگانه، برای اتباع خارجی که در ایران هستند کد بدید، نظارت کنید، مصاحبه کنید باهاشون، بررسی کنید کیان و بعد با شناسنامه در ایران باشند، به عنوان خارج از حقوقشون هم برخوردار باشن. حالا اینکه پدر و مادر ایرانی باشه بچه ایرانی میشه یا نه، اون مشکل قانونه، مشکل قانونیه که اتفاقا باید همین اصلاح طلبانی که میرن و ادعا دارن حل کنن و این قانون رو تغییر بدن، طوری که مادر هم بتونه خون ایرانی بودنش رو منتقل کنه اگر فرزندش در ایران متولد شده.
اینجا هم اهمیت نداره که در زمینه حق خیلی اهمیت نداره که چند درصد مردم چه نظری دارن چه نظری دارن. حقشه، اون به عنوان یک ایرانی حقشه که تابعیت ایرانی بگیره، ولی حداقل حتی اگر نگرفته هم حق داره به عنوان یک تبعه خارجی در ایران شناسنامه دار باشه. این حق دو طرف است، هم برای ما و هم برای افغانستانی هایی که در ایران ساکنند. درباره اینکه مواضع هم خیلی نجات پرستانه است و اینها، نه قبول ندارم. ما همین الان یکی از سلبریتی هامون فرشته حسینیه که همسر نوید محمدزاده هم هست، بازیگریه که قبل از این که همسر او هم باشه بازیگر بوده و هیچ وقت هم اشاره به این مسئله نمیشه در خبرها که این به چه شکله مثلا یا نژاد برتره یا نیست. یا کارگردان دیگه‌مون که همین الان سریال داریوش داره پخش میشه، یا قبلا تهیه کننده این الان، یا کارگردان سریال پوست شیر که بهترین سریال های سینمای خانگیه، اونها هم دو برادر افغانستانی هستند و خیلی هم استقبال میشه ازشون، خیلی هم محترمانه برخورد میشه. شاعران و نویسندگانی داریم که در ایران هستند و خیلی های دیگه که میتونن باشن و فعالیت بهتری بکنن طبق شناسنامه، ولی الان هم اونها دارن لطمه میبینن از این گنگ بودن فضا و هم جامعه میزبان. نظرتون رو درباره این موضوع برام بنویسید، خوشحال میشم که نظر شما رو هم بدونم. فارغ از نژاد پرستی، فارغ از بحث فوبیای حضور خارجی ها در ایران، اصلا فکر میکنید چطور میشه این مشکلی رو که به وجود اومده در حال حاضر به در درجه اول برای بهبود ایران و در درجه دوم رعایت حقوق میهمان در ایران، که البته خیلی جاها هم همپوشانی دارن با هم، حل کرد. بزرگترین جرم محیط زیستی سوئد توسط یک ایرانی اتفاق افتاده و توسط یک خانمی به اسم فریبا خطیبی که یک زن ایرانی تبار در سوئده و محاکمش این هفته شروع شده. او به اسم خانم نیلسون که اکنون نام خودش رو به فریبا ونکوور یا ونکور تغییر داده و پیشتر خودش رو ملکه زباله ها نامیده بود، آخرین متهمیه که وارد دادگاه شده و زمانهای مختلف اسمای مختلفی داشته. فریبا خطیبی قباق تپه یکی از اسماشه. یه شرکتی داشتن به نام تینک پینک که حالا دادستانی متهمشون کرده که زباله ها رو به گونه‌ای که میتونه سلامت انسان و محیط زیست رو تحت مخاطره قرار بده در 21 نقطه سوئد دفن کردن، در حالی که باید تفکیکش میکردن. توماس همسر سابقش و اینها همه هر گونه تخلف رو رد کردند و حالا بحث مهمی در مطبوعات سوئد شده. چند سالیه که این پرونده در جریانه. دادگاه هم قرار 9 ماه طول بکشه. اون در واقع قراردادی بسته با تعداد خیلی زیادی رقم‌های بزرگ از سال 2018 تا 2020. در زمان اوج کسب و کارش هم ظاهراً کیسه‌های بازیافت زباله صورتی رنگ شرکتش همیشه همه جا به چشم می‌خورده. این شرکت ارائه دهنده خدمات بازیافت و دفع زباله ارزان قیمت بوده. اون زمان به خاطر مدیریتش جوایز زیادی هم دریافت کرده بوده. حالا ظاهراً 260 میلیون کرون برابر 22.8 میلیون یورو اونها اومدن و فسادیه که رخ داده، پولی که گرفتن و به جاش که این کارو بکنن رفتن زباله ها رو دفع کردن. مدت طولانی در شهرهای مختلف هم این کارو میکردن. حالا این شده بزرگترین پرونده محیط زیستی سوئد که نام یک ایرانی هم توش به چشم میخوره، ولی هیچ کس هم نمیتونه بیاد بگه که این مسئله یک مسئله ضد نژاد پرستیه، مثلا وقتی که یک ایرانی اونجا مطرح شده. و آخرین خبر امروز، شبکه تلویزیونی جام جم که جام جم ایران نه، جام جم لس آنجلس، که سالهای ساله از همون زمانی که تپش و تنین و جام جم و اینها ویدیوهایی ضبط میکردن و منتشر میکردن تا به ایران میرسید و عید به عید میدیدیم، تا الان آرشیو بزرگی از سالهای مختلف حضور هنرمندان ایرانی در خارج از ایران رو داره و ضبط کرده. حالا اومده و یک کانال یوتیوبی راه انداخته به اسم جام جم پلاس که شروع کرده اون آرشیو رو آنلاین کردن. مثلا من دیشب نشستم و توش یک گشتی زدم، مصاحبه و بخشی از آهنگ‌های شنیده نشده از حبیب، یا مصاحبه آخر فریدون فرخزاد با شهره سولتی، یا عروسی شاهرخ که گزارشش رو شهرام شب‌پره ضبط کرده بود و مثلا احمد پژمان
آهنگساز بزرگ هم توی اون حضور داشت و حتی کنسرت آقاسی رو که توش اندی رو به عنوان پسرخوانده خودش معرفی میکنه و از حضور لیلا فروهر و شهره تشکر میکنه، همه اینها رو دیدم و به نظر میرسه هر چند ساعتی یک بار یک ویدئوی تازه داره درباره اون دورانی که شاید بشه گفت اگر تونل زمان من و تو درباره اون دهه قبل از انقلاب بود، حالا یک دهه بعدش در آرشیو جام جم، آرشیو شاید اگه پارس تیوی به زودی شروع کنی همچین کاری کردن یا شبکه‌های دیگه به چشم میخوره، خب یک بخش دیگه ای از تاریخ ایران بیرون میاد و ما میتونیم چیزهایی رو ببینیم که زمانی مثلا در تلویزیون‌های کابلی در آمریکا فقط قابلش مشاهده بوده یا در زمانی از شبکه‌ها پخش شده که ما دسترسی بهش نداشتیم. به نظرم اتفاق خوبیه در مجموع برای اینکه ما به دیدگاه بهتری نسبت به آن چیزی که در این مدت بوده و گذشته برسیم و البته خب جنبه سرگرم کنندگیش هم که در جای خودش جنبه مهمیه. مرسی از اینکه برنامه امروز رو دیدید. آخر هفته خوبی در ایران و وسط هفته خوبی در خارج از ایران براتون آرزو میکنم. من در تدارکم که همین چند روز آینده احتمالاً بخش پادکست رو قوی تر کنم اگه فرصت بشه و بتونم اخبار بیشتری رو در زمان کوتاهتری برای برنامه‌های پادکست هم ارائه بدم. به خاطر این ازتون خواهش و دعوت میکنم حتما روی کانال تلگرام هم عضو بشید و با حضور در روی تلگرام بتونیم ارتباطمون رو در طول 24 ساعت هم بیشتر کنیم. و اگه هنوز این کانال رو سابسکرایب نکردید، کانال یوتیوب رو، چون تقریبا نیمی از افرادی که این ویدیو رو میبینید هنوز عضو کانال نیستید و البته خب در کنارش تعداد زیادی هم هستن که عضو کانالن ولی هر روز ویدیوها رو نمیبینن. به خاطر همین عضو کانال بشید که ارتباطمون با هم خیلی محکمتر و پیوسته تر بشه و بتونیم با کمک هم برنامه ها رو بهتر و بهتر و بهتر کنیم. خیلی اخبار امروز سیاسی نبود، اخبار بین المللی هم در جریان نبود خیلی، ولی سعی کردم یک پکیجی از اخباری که در حول و هوش ایرانی بودن در جریان رو برای شما گرد آورده باشم. امیدوارم که موفق بوده باشم. مرسی، خوب و خوش و سر حال باشید. خدا نگهدار تا فردا صبح.